به نام خدا. من دکتر رضا حق‌پرست هستم، مشاور و مدرس معنادرمانی و رازهای شفای طبیعی. تخصص اصلی من بهنژادی محصولات زراعیه، مخصوصا گندم دیم. اما من خودم گندم دیمو نمیخورم، یعنی کلا گندم نمیخورم، چون که باعث بیماری میشه. از اون افرادی هستم که به گلوتن حساسیت دارن و تازه اینو فهمیدم. خیلی از مردم هم به گلوتن حساسیت دارن و توی این جلسه من میخوام راجع به نان جو صحبت بکنم و اینکه جو یک محصول غذاییه که بسیار با ارزشتر از برنجه، ولی متاسفانه الان قیمتش تو بازار کمه و بیشتر برای خوراک دام استفاده میشه. عنوان اصلی کلاس امشب اینه که ما غذاهای مفیدو به حیوانات یعنی دامهامون میدیم و بعد خودمان غذاهای مضر میخوریم که این هوشمندانه نیست. همین جویی که توی ایران الان هم تولید میشه هم وارد میشه خوراک دام میشه. سرانه مصرف جو توی ایران 400 گرمه در سال، در صورتی که جو خیلی ارزش غذاییش از برنج، از گوشت و از گندم نان هم بیشتره. اما متاسفانه ما سالی 110 کیلو گندم نان میخوریم، سالی 400 گرم جو. خب این نشون دهنده این که ما آگاهانه غذای خودمون انتخاب نکردیم. حیف نیست این جو با ارزش داده بشه به دام. موضوع اینه. یکی از مشکلات دیگه‌ای که ما داریم اینه که بیش از حد داریم میخوریم. بیش از حد خوردن باعث شده که ما بیمار بشیم و کره زمین رو هم داریم با این بیش از حد خوردن تخریب میکنیم. من تلاش دارم میکنم که به مردم این موضوع را بگم که بایستی به اندازه کافی بخورید. یه گرسنگی بایستی توی وجودتون همیشه باشه، چون که این گرسنگی وقتی که هست شما دیگه دچار بیماری نمیشید. یک شعر زیبایی رو مولانا در رابطه با همین موضوع میگه که گرسنگی سلطان داروهاست. ببینید چه قشنگ مولانا اینو میگه جو خود سلطان داروهاست هین، جو در جان چنین خارش مبین، جمله ناخوش از مجاعت خوش شده است، جمله ناخوش از مجاعت خوش شده است، جمله خوشها بی مجاعتها رد است. جو مرخاصان حق را داده اند، تا شوند از جو شیر زورمند. جو هر جلف گدا را کی دهند، چون علف کم نیز پیش او نهند. گفت جو از صبر چون دوتا شود، نان جو در پیش من حلوا شود. خود نباشد جو هر کس را زبون، کین علفزاریست ز اندازه برون. جو یعنی گرسنگی. صد جو میگیم این غذا رو بخوریم صد جو بکنه. یعنی چی؟ یعنی جلوگیری بکنه از گرسنگی. چقدر قشنگ مولانا راجع به جو صحبت کرده و این موضوع الان یک بحث علمی بسیار قوی پشتشه. محدودیت کالری. شما جستجو کنید توی اینترنت، مخصوصا اونایی که سرطان دارن، بایستی کالری را محدود کنن که همین احساس گرسنگی در بدن سیستم اتوفاژی بدن را فعال کنه که بره توده سرطانی رو بخوره. پس این گرسنگی یک بحث علمی پشتش است که وقتی که ما گرسنه میشیم سیستم اتوفاژی در بدن ما فعال میشه. سیستم اتوفاژی یعنی سیستم خودخواری در بدن ما فعال میشه و میره اون چربی های اضافه، بافت های اضافه، کیست ها و هر ماده بیماریزا رو در بدن از بین میبره. برای همینه که بحث محدودیت کالری رو دانشمندای پزشکی دارن مطرح میکنن. کسانی که سرطان دارن، کسانی که دیابت دارن، کسانی که چاق هستند بایستی کالری محدود بخورن و یک احساس گرسنگی همیشه در وجودشان باشه.
و الا اگر شما بیش از حد غذا بخورید، سیستم اتوفاژی میگه من برای چی باید فعال بشم؟ این بیش از حد داره غذا میخوره. خب این بحث گرسنگیه که اثرات بسیار مفیدی در درمان بیماری‌ها داره. مولانا 700 سال پیش به این موضوع اشاره کرده، دانشمندای علم پزشکی هم اشاره کردن. یک فرمایشی از حضرت علی هست که میگه لا یجتمع الجوع والمرض، میگه هیچ وقت گرسنگی و مرض با هم یک جا جمع نمیشوند. یعنی وقتی که تو گرسنه هستی دیرتر بیمار میشی. برید بررسی کنید ببینید آمار بیماری ها در کشورهای پیشرفته که مردم پولدار هستن و بیش از حد میخورن خیلی بیشتر از کشورهای فقیره. و این موضوعیه که یه بحث دانشمندای پزشکی هم هست. برای همینه که بحث محدودیت کالری رو مطرح کردن. بحث نان جو، اینجا توی این شعر مولانا میگه این نان جو در پیش من حلوا شود. حلوا شیرینه و نان جو معمولا در فرهنگ ایران قدیم نان کم کیفیتی بوده، غذای مردم فقیر بوده. مردم اون موقع نان گندم میخوردن، یعنی ثروتمندان نان گندم میخوردن، فقیرا نان جو میخوردن. برای همینه که بابا طاهر میگه اگر دستم رسد بر چرخ گردون، از او پرسم که این چون است و آن چون. یکی را داده ای 100 گونه نعمت، یکی نان جوین آغشته در خون. یعنی شکایت میکنه، میگه برای چی بعضیا نان جو میخورن و یکی هم یه دم 100 گونه نعمت دارن. خب یا سعدی هم توی شعری میگه به بازار گندم فروشان گرای، که این جو فروش است گندم نمای. یعنی اون موقع هم گندم با ارزشتر از جو بوده. بعضیا جو رو به جای گندم میفروختن و مردمی که آگاهی نداشتن. اما این نان جو الان اثبات شده که خاصیتش از اون نان گندم به مراتب بیشتره. کسانی که دیابت دارن، کسانی که چاقن، کسانی که سرطان دارن، کسانی که مشکلات بیماری‌های خود ایمنی رو دارن، نان گندم رو بایستی حذف کنن چون که گلوتن بالایی داره. جو هم حالا بعضی از ارقامش گلوتن داره ولی خیلی خیلی کمه و اون افرادی که حساسیت به گلوتن دارن میتونن بعضیاشون جو بخورن، مگه اینکه بعضیا دیگه سیلیاک داشته باشن، یعنی درصد یعنی درجه بالایی از حساسیت به گندم که گلوتن کمی که توی جو هم هست اثر بد بذاره روش. دیدید که مولانا توی این شعر میگه که اگر من صبر داشته باشم، یعنی آگاه باشم که صبور باشم، نان جو پیش من با ارزشتر تا حلوا. صاحب تبریزی هم همین موضوع رو به یه جوری میگه نان جو خور، در بهشت سیر چشمی سیر کن، گرد عصیان بحر گندم بر رخ آدم نشست. یعنی تو قرآن آمده که حضرت آدم و حضرت حوا اون گیاه غذای ممنوعشون گندم بود، گندم رو خوردن که نبایستی میخوردن و این گندم از بهشت فرستادشون به کره زمین، از بهشت اومدن تو جهنم کره زمین، یعنی شرایطشون سخت شد. الانم مردم ایران و جهان با خوردن بیش از حد گندم این بهشت کره زمین رو دارن به یه جهنم دیگه ای تبدیل میکنن. بحث بهشت و جهنم نسبیه. ما در ایران سالی 105 کیلو نان داریم میخوریم، سالی 105 کیلو نان و سالی 400 گرم جو، جویی که ارزش غذاییش خیلی بیشتر از گندمه، جویی که مناسب شرایط خشک اقلیمی ایرانه. در بعضی از مناطق خشک جو محصول خوبی میده اما گندم محصول خوبی نمیده. تو اینجور شرایطی
کشاورزایی که الان دارن جو تولید میکنن دچار ضرر و زیان میشن. چرا؟ چون که قیمت جو الان امسال خیلی پایینه. چیزی که من شنیدم الان قیمت 1 کیلو گندم 17,000 تومنه، قیمت 1 کیلو جو 10,000 تومنه. ببینید چقدر اختلاف. الان خیلی از کشاورزا شاکی هستن که این قیمت ما رو دچار ضرر میکنه. من چرا اینو رو دارم میگم؟ میخوام مردم آگاه بشن و سرانه مصرف جو رو ببرن بالا. چرا ما بایستی در سال محصول با ارزشی مثل جو رو 400 گرم بخوریم، محصول بی ارزشی مثل گندم و سالیانه 160 کیلو هر ایرانی گندم مصرف میکنه که 110 کیلوش به شکل نانه؟ آیا این هوشمندانه است توی شرایط خشک اقلیمی ایران ما به خاطر مزه، به خاطر لذت بردن، چون که میگیم نان گندم خوشمزه تر از نان جوه، بعد با خوردن اون نان خوشمزه هم اراضی کشورمون رو تخریب کنیم؟ منابع آب شیرین بسیار زیادی داره صرف تولید گندم میشه که بسیاری از مردم بیماریشون به خاطر همین گندم. و چون که مردم بیش از حد گندم میخورن، کشاورزان پشت سر هم تو مزارع دارن گندم کشت میکنن. معمولا در زراعت دیم 1 سال که گندم کشت کردی، سال بعد بایستی نخود باشه. اما چون که مردم زیاد گندم میخورن و صرفه اقتصادی داره برای کشاورزا، پشت سر هم هر سال گندم کشت میکنن و همین باعث میشه که خاک زراعی آسیب ببینه. پس ببین، به خاطر خوشمزه بودن مردم میان چیکار میکنن؟ خاک رو تخریب میکنن، خاکی که خدا آفریدش. بعد سلامت خودشون هم به خطر میندازن. خیلی ها هستن حاضرن بمیرن ولی دست از عادت غلط غذاییشون بر ندارن. حاضرن بمیرن ولی غذای خوشمزه مضر بخورن و این هوشمندانه نیست. خداوند ما رو برای این موضوع نیاورده تو کره زمین. عقل و شعور داده به ما، چشم و گوش داده به ما که ازش استفاده کنیم و راه درست رو انتخاب کنیم. در قرآن سوره هود آیه 61 میگه من شما رو از زمین آفریدم و مأمور آبادانی کره زمین کردم. کسی که این همه نان داره میخوره و این همه کم جو داره میخوره، داره کره زمین رو تخریب میکنه، خاک رو داره تخریب میکنه، منابع آب شیرین رو داره تخریب میکنه، سلامتی که خدا بهش داده رو داره تخریب میکنه. آیا این هوشمندانه است؟ جو الان هم داره وارد میشه، هم کشاورزا دارن تولید میکنن. برای چی ما این جو رو میخوایم؟ برای اینکه گوشت مرغ باش درست کنیم، گوشت گوسفند باش درست کنیم، گوشت گاو باش درست کنیم. جو رو ما میدیم به حیوانات میخوره. محصول غذایی بسیار بسیار با ارزشی مثل جو به حیوانات داده میشه که بعد ما بریم گوشت مضری که اون حیوانات تولید میکنن رو بخوریم. در رابطه با مضرات گوشت من تو خیلی از کلاسام صحبت کردم. بهتون توصیه میکنم کتاب مطالعه چین یا پژوهش چین پروفسور کولین کمبل، استاد تغذیه دانشگاه کرنل آمریکا رو بخونید و فیلم چنگال به جای چاقو رو در سایت آپارات ببینید. فیلم از غذا تا انقراض را در سایت آپارات ببینید. فیلم توطئه گاوی را در سایت آپارات ببینید تا متوجه بشید که خوردن گوشت چه بلایی داره سر کره زمین داره میاره. که ما گوشت تولید کنیم برای این جمعیتی که فکر میکنن پروتئینشون فقط بایستی از طریق گوشت تأمین بشه، ما کلی اراضی حاصل خیز رو میبریم زیر کشل جو، مثل ذرت، مثل یونجه، و کلی منابع آب شیرین صرف تولید این مزارع میکنیم که علوفه تولید بشه که ما گوشت تولید کنیم، گوشت بخوریم. دوست داریم کباب بخوریم، میدونیم هم کباب مضره، اما خب خوشمزه است. اینجا مولانا جواب تو رو میده، میگه نانجو در پیش من حلوا شود اگر من به آگاهی برسم، اگر من بفهمم مأموریت الهی من در این کره زمین چیه. لذت وصل شدن به خدا، لذت درک مأموریت الهی
و انجام دادن خوبش 1000 برابر بیشتر از لذت خوردن نون سنگکه، نون لواشه و کبابه. اینو بشر بایستی درک کنه. من خودم به این باور رسیدم که به زور نمیشه مردم رو به این درک رسون، زمانش بایستی برسه. من چرا این کلاس ها رو تشکیل میدم؟ چون که میدونم بعضی از افراد هستن که این کلاس منو همین الان به طور مستقیم دارن توی تلگرام میبینن، یا اینکه همین فایلو که من توی کانالای خودم آکادمی پناه توی یوتیوب یا تو آپارات میذارم از اون طریق گوش میدن. این افراد بعضی وقتا که زمانش میرسه ممکنه این حرفای منم گوش بدن. ممکنه بعضی از شماها الان دارید حرف منو گوش میدید و بگید که نه من اینو نمیپذیرم، به من چه ربطی داره کره زمین خراب بشه، به من چه ربطی داره که سلامت من خراب بشه، من دوست دارم لذت ببرم از خوردن نان و گوشت. خب این حق شماست، اما بر اساس آگاهی فعلی شما این تصمیمو دارید میگیرید. اما ممکنه یه چند وقت دیگه سرطان بیاد سراغتون، دیابت بیاد سراغتون، فشار خون بیاد سراغتون و همین بیماری‌ها باعث میشه چشمتون باز بشه و بفهمید که ایداد بیداد من به خاطر هوس خوردن نان و گوشت خودم رو دچار چه مصیبتی کردم. و مصیبت بزرگ اینه که تو برگردی پیش خدا، برای خدا باز توضیح بدی که چرا سیستم شفابخشی رو که بهت داده به خاطر مزه برنج و نان و گوشت تخریب کردی و بعد کره زمین را هم به خاطر خوردن و برنج و نان و گوشت تخریب کردی. در این فیلم از قضا تا انقراض میگه که اگر همه مردم دنیا گیاهخوار بشن مثل ما، 3 میلیارد هکتار از اراضی کشاورزی دیگه لازم نیست کش بشه. میدونین یعنی چی؟ به اندازه قاره آفریقا ما داریم مزرعه کشت میکنیم، تمام مساحت قاره آفریقا، که فقط گوشت تولید کنیم. الان هم همه نگران امنیت غذایی هستن. وای غذای مردم رو چطوری توی این شرایط کم آبی و که خاک زراعی داره نابود میشه و منابع آب شیرین داره نابود میشه تولید کنیم. همه نگران امنیت غذایی هستن، تمام کشورهای دنیا. اما غذا در حال حاضر هم بیش از حد داره تولید میشه، اما مردم بیش از حد دارن میخورنش. یه گزارشی سازمان ملل ارائه داده، عنوانش اینه: بیدار شوید قبل از اینکه دیر شود. و توی این گزارش میگه در حال حاضر، البته سال 2013 منظورش بود، در سال 2013 غذا برای 14 میلیارد نفر تولید میشد در سال، اما 6 میلیارد نفر این غذا رو میخوردن و 1 میلیارد نفر هم اون سال گرسنه بودن. خب این آمار رو وقتی شما میشنوید، آیا بازم میگید که انسان اشرف مخلوقاته؟ انسان میتونه اشرف مخلوقات باشه اگر درست فکر کنه، اگر لذت معنوی رو نفروشه به لذت فانی خوردن نان و گوشت. این نکته رو مردم بایستی خوب درک بکنن. پس جو در زمانهای قدیم هم بی ارزشتر از گندم بوده. حالا اونایی که قیمت جو رو تعیین میکنن مثل که شعرهای بابا طاهر و شعر سعدی رو خوندن. اگر شعر صاحب تبریزی و شعر مولانا رو بخونن تجدید نظر میکنن و اونها تجدید نظر نمیکنن. چرا؟ چون که مردم هنوز تجدید نظر نکردن و فکر میکنن که گندم چون که خوشمزه داره پس بهتر از جوه. در صورتی که اگر تو مزه سلامتیت برات مهمه، مزه نان جو رو ترجیح میدی به مزه نان گندم. و اصلا اینو بدونید، شما به مزه های جدید عادت میکنید اما هیچ وقت به بیماری و درد عادت نمیکنید. من به کسی کمک کردم که 20 سال آسم داشت، زیر نظر فوق تخصص ریه بود. وقتی که حرفای ما رو گوش کرد، گندم، نان، برنج، گوشت، لبنیات، اینا رو از رژیم غذاییش حذف کرد، بعد از 5 روز خوب شد. علم بشر و عقل بشر اینو نمیتونه بپذیره. عقل بشر میگه کسی که آسم داره، علم بشر میگه کسی که آسم داره دیگه تا آخر عمرش بایستی اسپری مصرف کنه و کورتون بخوره. این علم بشره، در صورتی که علم خدا نیست. علم خدا میگه که من 5 روز آسمو خوب میکنم به شرط اینکه تو تغذیه‌تو درست کنی.
غذاهایی رو که من برای تو طراحی کردم اینو بیشتر بخوری. گوشت رو من برای بدن تو طراحی نکردم و تو داری کره زمین رو نابود میکنی باش. این خانوم هم بعد از 5 روز آسمش خوب شد. بعد از 7 ماه که شفا پیدا کرده بود 1 کف دست نان سنگک خورد، دوباره آسمش برگشت.